سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب باشید. امشب اومدیم به شرق تهران و میخوام یه محله شلوغ و معروف رو بهتون معرفی کنم. ما الان تو خیابون پیروزی هستیم که مهمترین و پر رفت آمدترین خیابون شرق تهران محسوب میشه. قبل از شروع توضیحات از همتون ممنونم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لطفاً با دوستاتون به اشتراک بذارید و با لایک ویدیو از من حمایت کنید. از همه شما ممنونم. دوستان، خیابون پیروزی توی شرق تهران و منطقه 13 قرار داره و به خاطر موقعیت مکانی خوبش امکانات خوبی هم داره، مثل سالن‌های ورزشی، مراکز خرید و انواع کافه رستوران‌های متنوع که پاتوق شبونه جووناست. ایستگاه مترو پیروزی و نیروهوایی هم تو این خیابونه و دسترسی به این محله رو راحت تر کرده. 3 تا از خیابونای معروف محله پیروزی هم خیابون 400 دستگاه، 100 دستگاه و خیابون پرستاره که بین مردم محبوبه. البته در گذشته این خیابون به نام فرح پهلوی بوده و فرح آباد نام داشته. هنوزم یه عده از مردم اینجا رو به همین اسم میگن. علت ساخت این خیابونم برای این بوده که شاهان قاجار برای اینکه به کاخ دوشان تپه و شکارگاه خودشون دسترسی داشته باشن این خیابونو ساختن. تو دهه 50 هم به خاطر وجود پایگاه نیروهوایی ارتش بین مردم بیشتر از قبل معروف شده. خب حالا بریم که کمی هم بین مردم قدم بزنیم و از صدای محیط لذت ببریم.
دوستای عزیزم، اگه تا اینجا از ویدیو لذت بردید لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید تا به افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه و اگه نظری داشتید حتما تو قسمت کامنت ها برام بنویسید. دنبالم نکن، من شماره‌مو نمیدم. خوردن سفید میپوشی یعنی؟
دوستای عزیزم، از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیو که بعدی مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.